Let's go guys. Let's go. فقط دیگه وقتتون بلین. Very hot. Very همیشه این خدای بینه. Hot. French, God bless you with engine motor. حالا کی سربیستش میکنه؟ شنا عمو من رفیقان شما همه
What? Because of my oil is the best quality and the engine motor French is the best motor for Iranian land. Okay, okay. TU5 made in French. خب آقای حسین پور یه استارت بذار روشنش کن. سلام و درود. حال شما؟ سلام علیکم. زنده باشید. ما ببخشید. ریست در تصویر رو تا بریزمش یه جور روغن به آیا حسین پور راضی یا نه؟ راضی کارتم درست. اجازه دی پخش کنیم که دیگه عکس تصویر دست در نه. خب در تصویر رایشی چند تا برای تا 5 تا بیشتر نداره. تا 5 تا عالیه. دقیقا 5 تا زیادتر باید یعنی 305 قرار بیاریش الان 3 دقیقه Ya di bu biraz çalıyor. Bir de bu işleri basma.